بشارستنه اگه توش شباب بده من واقعا میگم بده خودش این سی هست خب مثلا این دو ماندام میدونی شد نزدیک 400 تومن خودش هی سیم کش یک بار یه پدر از این به اون خود دنیا سیم کش الان بسا آره دارم نه فردا سایدم و شاش غصه رایگان بر ما میاد از کنده اسلامی واقعا خدا خدا